عجب عکسایی شده. کریس؟ جان بابا. بیا بلیز. ای بابا زشته دیگه. بستنی رو میگم. کجا بودی؟ تمرین بودم بابا. پسر خوب، من سر زمین همه کار دارم، کارگر دارم، نشا دارم، تو میری تمرین میکنی؟ بابا من نشا دوست ندارم، جلوی پیشرفتمو میگیره. لا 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 بعدا تو پیشرفت دل خود درس تو بخون، پدر سوخت دکتر مهندس نشدی یه کارمند بشی، یه بیمه به تعلق میگیره. به کجا به سلامتی؟ دارم میرم اسپانیا با رئال مادرید قرارداد ببندم بابا. پس تو کله تو هیچی نیستش، هزینه رفت آمد خورد و خوراک اونجا می چقدر زیاد میشه. بیا همین ببرم نساجی، آشنا هم داریم، خطی میگیری دم در باشگاه پیاده میشی، شب خونه خودت. نیمار و امباپه رفیقاتن. آره چی شد مگه؟ بذار یه محبت کن، فردا اینا رو بگی بیارن، اینا سرعتشون بالا 20 دقیقه زمین رو من نشون میکنن. پسر فردا شب کجایی؟ من فینال چمپیونز لیگ بازی دارم بابا. پسر عمه صدیق فردا داره میاد، ولی مدعی داره گفت کریستیانو حتما باید باشه، نرو. نمیشه بابا، فینال چمپیونز لیگه. تشریف تو بین دو نیمه بس بیا. بابا جام رمضانه، مگه مسخره میکنی؟ شما این مورینیو مال ورزش رو من سنگ میشه سر بگیرم. پسر از فوتبال تو چیزی بازی میکنی؟ بابا من هر روز تمرین میکنم، سالی 50 تا گل دارم میزنم. خب پسر تیم محل ما 4 سال هیچ نتیجه نگرفت، دروازه‌بان نداره، بیا برو یه دروازه وایسا. ببخشید شاید من باش صحبت میکنم. خداحافظ. پسر دختره زنگ زد به من، میگه پسر شما با احساسات دختر من بازی میکنه. پسر من اگه دختره نمیخواد بگیری دام بدین با بچه، چی میگه این وسط؟